الحمد لله الذي على عرش استوى حمدا طيبا مباركا فيه كما هو له أهل. ثم الصلاة والسلام على محمد رحيم رؤوف على أمته، بعث بالحق ليهدي الناس إلى صراط مستقيم، ومن الكفر إلى الإسلام، ومن الظلمات إلى النور. وبعد، در درس قبلی موضوع اقسام دیار رو بیان کردیم و مسئله اصل مردم رو هم بیان کردیم و ادله، و در اخیر درس فتوای از ابن حزم ما آوردیم که در فتوای خود ذکر کرده بود: لا كفر بالبقاء معه كل من عاونه وأقام معه وإن ادعى أنه مسلم. ورسه جهم بن صفوان به مرصاد هستن قول دار بودن و بنفع خودی را تعویل کنن که گویا ما تکفیر میکنه هر کی که در دار کفر زندگی میکنه. و در ایقات تونس قول ابن حزم که میگه و این ادعا انه مسلم، ولی که دعوای زیرا کنه که مسلمان است. و بارها ذکر کردیم در جریان درس گفتیم که الا کسانی که ایمان ظاهر شود به ظاهر معتبر، و گفتیم که مستضعفی که ایمان خود را پنهان میکند یا مستخفی که ایمان خود را پد کرده است در حکم قومش است، و این مستضعف ممکن است برای بعضی ایمانش معلوم باشد و برای دیگر مجهول. اما ایمان کسی که به ظاهر معتبر آشکار شده است به دیار کفر امروزی بدون شک مسلمان است به دلیل خاص به سر هر زمین و زیر هر آسمان که باشد. خون مؤمن و مال مؤمن و مسلمان در اسمت است. و این را به خاطر ازی بیان کردیم تا نشود که وارثه جهم بن صفوان حقیقت را برای مردم بپوشاند، اصل موضوع را دور بدن به نفع خود. موضوع درس ما تکفیر عموم اهل دیار به دلایل از آیات الله متعال است که لفظ عموم یک قوم و دیار به عموم مردمش خطاب شده است، نه به یک فئه قلیل. منها قول الله تعالى: تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. الله متعال میگه به رسول صلی الله علیه و سلم که قریه هایی که برایت اظهارات و برات گفته هستیم و برایت خبر کرده هستیم برایشان رسول فرستادیم با دلایل و معجزات، ولیکن هرگز به چیزی که پیش از او تکذیب کرده بودن ایمان نیاوردند. همین قول الله متعال به قلوب و کفار مهر میزند و به اکثر بیشتر از این قوم عهد را نیافتیم و اغلبشان فاسق یافتیم. الله متعال در این آیات اهل قریه یا همون دیار اهل ثمود و عاد و فرعون و اصحاب الایکه و دیگرها را به اصل دیارشان خطاب میکنه. تلک القرى، موضوع وقتی که میگه تلک القرى او شهرها، یعنی چرا عرب به شهر قریه میگفتن. و در آیات الله متعال وقتی قرى میگه به اهل قرى و اهل دیار است، نه به عین دار و قریه. تمام اهل قریه ها را یا همون دیار اهل ثمود و عاد و فرعون و اصحاب الایکه و دیگرها را به اصل دیارشان خطاب میکنه. تلک القرى و به شکل عموم وقت میگه تلک القرى بعد میگه ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات که رسول به اهل قریه کافر فرستاده شده است و الله متعال همیشان را کافر خطاب کرده است عموما. و این خطاب به سنگ و چوب نیست، بلکه خطاب به اهلشان است و این کفر خطاب به اهل قریه است. و در آیات دیگر هم الله متعال میفرماید و تلک القرى اهلکناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. و از او قریه ها یا از او اهل دیار که هلاکشان کردیم بعد از اینکه به الله متعال شرک آوردن. الله متعال در این آیات هم لفظ عموم را به قریه ها گرفته است، اهلکناهم که هلاکشان کردیم اهل قریه را به شکل عام. و در آیات هم مقصد از اهل دیار است، نه از دار بعینش. و تمام سیاقی که به تجزیه و کفر قوم ذکر شده است در آیات از قرآن به لفظ عموم به قرآن آمده است. و در آیات دیگر الله متعال کذبت قوم نوح المرسلین، کذبت عاد المرسلین، و آیات دیگر کذبت ثمود المرسلین. در كتاب المحرر الوجيز في تفسير الكتاب العزيز جلد 4 صفحة 237 قال ابن عطية أسد كذبت إلى القوم وفيه علامة تأنيث من حيث القوم في المعنى الأمة والجماعة. میگه کلمه کذبت که است به قوم اشاره شده است و هدفش قوم است و این علامه تأنیث هم داره، چون کلمه کذبت که است در زبان عربی ضمیر مؤنث است ولكن هدفش از امت است. معنی الامه و امت و جماعت که است در زبان عربی اسمای مؤنث است. از او خاطر وقتی می کذبت امه یعنی امت عاد المرسلین که قوم عاد بود که برایشان هود علیه السلام فرستاده شده بود. قوم هود علیه السلام امت هود چی کردن؟ انبیاء خود را تکذیب کردن، کافر بودن به انبیاء خود، با کسانی که برایشان فرستاده شده بود. والله متعال وقتی که گفت از قوم عاد کذبت عاد المرسلین در اینجا تمامی عموم قوم عاد را الله متعال خطاب کرده است و همشان را کافر گفته است به این که کذبت المرسلین، کسانی که از انبیاء برشان فرستاده شدند تکذیبش کردن و ایمان برشان آوردن. و شک نیست که هود علیه السلام و مؤمنین که همراه هود علیه السلام بودند در اسم عموم قوم خود که عاد از داخل هستند. و دلیل قول الله متعال است اذ قال لهم اخوهم هود الا تتقون،
و این دلیل از به که الله متعال وقتی که لفظ عام به قوم عاد گرفته هست، لفظ عموم را استعمال کرده است به تکفیر قوم عاد با وجود فئه قلیل من المؤمنین که هود علیه السلام و مؤمنین که امرش بودن در او بوده است. الا اینکه الله متعال استثنایشان میکند به ایمانشان، بناهن عبرت به کثیر زیاد است نه به کم قلیل. و می رقم كذب ثمود المرسلين أينما وكذب قوم نوح المرسلين وأينما نوح عليه الصلاة والسلام وقت گفت قوم نوح با مرسلین که الله متعال از رسول انبیا برشان آمده بود کافر بودن، تکذیبشان کرده هستند و شک نیست که در قوم نوح اهل عیال نوح علیه السلام بچه های نوح علیه السلام شامل بودن و اونها از مؤمنین بودن. و در آیت دیگر الله متعال میفرماید انما وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. قصه هدهد که معروف و مشهور است با سلیمان علیه السلام میگه که زن را یافتیم که ملک قوم خود بود، پادشاه قوم خود بود، برایشان هر نعمت داده شده بود، یعنی داراییشان زیاد بود و تخت عظیم داشت. او را و قومش را دیدیم که بجای الله متعال به آفتاب سجده میکردند و شیطان این اعمالشان را برای زنا زینت داده بود به نظرشان و از راه حق الله متعال دورشان کرده بود. هدهد توحید الله متعال را از بسیار مدعین توحید دروغی امروزی با کل معنا میفهمی، سبحان الله، و فقیه‌تر و عالمتر از بسیار خرهای علم امروزی و تواغیت علم امروزی بود. سبحان الله، عموم قوم ملکه را تکفیر کرد وقتی که به عبادت غیر الله متعال دیدشانه. و اگر همین قول الله متعال نمی بود و همین حکم هدهد ما بالای از این قوم می دادیم، باز اتباع ابو محمد مدنی حتمی می گفتن که نه، شاید یک نفر مومن باشد، تکفیر عموم نکو، تو خوارج هستی، خارجی هستی، در بینشون مسلمین هم هست. زبان اینها را الله متعال قطع کند. قولی که برای ما میگن از خوارج و تکفیری و نمیفهم چی و چی، اگر بالای هدهد هم تطبیق کنیم، هدهد مسکین بیچاره هم از خوارج میبراید به نزد اینها. و در این شک نیست که در بین اقوام انبیا هم مؤمنین بودن، ولیکن الله متعال عموم قوم را به تکذیب رسول و کفر خطاب کرده است، مثل نوح علیه السلام و قوم عاد و ثمود و قوم فرعون و غیره. مؤمنین هم بودن، ولیکن الله متعال عموم قوم را به تکذیب رسول و کفر خطاب کرده است. و همچنین قوم رسول صلی الله علیه و سلم را که الله متعال میگه و کذب به قومک و هو الحق قل لست علیکم بوکیل، که قوم تو یا رسول الله صلی الله علیه و سلم با او کافر شده هستند، با قرآن یعنی کافر شده هستند و هو الحق و هو حق است. در قوم رسول الله صلی الله علیه و سلم خو ابوبکر هم بود، علی هم بود، جمع زیاد از صحابه بود که سابقین اولین هم بودن. حال وقتی که در اینجا قوم میگیم وای ابوبکر و علی و صحابه که با رسول الله صلی الله علیه و سلم ایمان آورده بودن در جمع قوم رسول الله صلی الله علیه و سلم شامل نیست، طبیعی که شامل است، ولیکن الله متعال مؤمنین را خاص میکند و استثناء میکند متمیز از قوم مشرکینشان و با این تمیز و با این استثناء هم لفظ عموم و کفر از اقوامشان ساقط نمیشن. و حال ما عمل به قول الله متعال مثل که هدهد گفته و تکفیر عموم قوم مشرکین، عمل به این را ترک کنیم و اتباع کتاب و سنت را بانیم، بیایم به اتباع محمد مدنی که نزد اهل بدعت و کفر و ضلال زانو زده است و شهادت کفری جامعه مدینه را گرفته، افتخار هم میکند، قسمی که معروف است، حقیقت والله عالم که راست است یا دروغ. بیایم از فهم بدعتی و باطل که محمد مدنی از شیوخ ضال و گمراه خود و اساتذه کافر جامعه مدینه، اساتذه مدخلی و جامی از اونا فهمیده، قول الله متعال و سنت رسول را بانیم، بیایم از این را بگیریم. سلف میگفت که در مجلس اهل بدعت نشینید و از اونا گوش نکنید، چی برسد به این که درس پیش از اونا بخوانید. او محمد مدنی را خمانده بیخی از اهل بدعت درس گرفته، عقیده خود را گرفته، دین خود را گرفته است و طبیعی است که شیخ محبوب خود را تکفیر نمیکند، ابن باز طاغوت و ابن سیمین طاغوت را، و میگه والله توبه کرده است. کتبش الله تعالی کده شیوخ ضلالت سیمین ابن باز اشر کند. عبدالرحمن بن حسین نواسی محمد بن عبدالوهاب در کتاب الرسائل و فتاوى صفحه 31 میگه که فحدث الهدهد سليمان عليه السلام بما رآهم يفعلونه من السجود لغير الله والسجود نوع من انواع العباده، فليت اكثر الناس عرفوا من الشرك ما عرفوا الهدهد فانكروه وعرفوا الاخلاص فالتزموه وبالله التوفيق فسبحان من غرس التوحيد في قلب من شاء من خلقه واضل من شاء عنه بعلمه وحكمته وعدله. میگه هدهد به سلیمان علیه السلام و چیزی را که دیده بود از کسانی که به غیر الله متعال سجده میکند و سجده نوع از عبادت از قصه کرد به سلیمان علیه السلام و میگه فلیت اکثر الناس عرفوا من الشرك ما عرفوا الهدهد، ای کاش اغلب مردم میفهمیدن شرک را همین رقم هدهد فهمیده بود. فانکروه و عرفوا اخلاص فالتزموه، که شرک را انکار کردن و اخلاص را فهمیدن و محکمش گرفتن. واقعا ای کاش مردم شرک را میفهمیدن به مثل هدهد،
ای کاش کفر این قوم مشرکین را محمد مدنی و اتباعش میدانستند و میدیدند. و علی کل حال مقصود شرعی از لفظ قرا او اهل و ساکنین دیار است، نه دار و قرية بعينه، كما قال الله تعالى: والمستضعفين من الرجال والنساء والبلدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. در تفسیر سمانی آمده است که قال ازهری ظالم اهلها ای مشرک اهلها، که یعنی ما هدف از ظالم اهلها که اهل از این قریه ظالم هستن یعنی مشرک هستن اهلشان. قسمی که گفتیم حال برای ما واضح شد که اطلاق اسم فسق، اطلاق اسم فاسقین، کافرین، کذابین، ظالمین، مشرکین به اهل قریه هست و به ساکنین قریه است، نه با چوب سنگ قریه یا با خانه های قریه. ابن رجب هم با کتاب خود به جامع العلوم الحکم جلد 2 صفحه 187 میگه که وليس الضم الراجع الى مكان الدنيا الذي هو الارض التي جعلها الله لبني آدم مهادا وسكنا. مراد از سرزنشی که الله متعال در قرآن خود کرده است با مکان از روی زمین نیست که الله متعال زمین را برای بنی آدم برای زندگی ساخته است. ولا الى ما اودعه الله فيها من الجبال والبحار والانهار والمعادن، و نه هم به چیزی که الله متعال در این زمین گذاشته است از کوهها و بحرها و دریاها و معادن، تا به قولش که میگه و انما الضم الراجع الى افعال بنی آدم الواقع في الدنيا، ولكن سرزنشی که الله متعال میگه، خطابی که الله متعال به اهل قریه اهل دار میکنه، او راجع است برمیگرده به افعال بنی آدم که در این دنیا واقع شده است. و در این آیات دلایل اشکار هست بس حتی اطلاق کفر به عموم اهل قرى و دیار الكفر به اعتبار ظاهر کفر که جاری است و به اساس همین ظاهر تمام احکام دنیا بالایشان جاری است. والعکس صحیح که اطلاق عموم اسلام به دیار الاسلام ولا اگر در بینشان یهودی و نصارا باشد. و همین مقصد کلام الله متعال است. قسم به قول دیگر الله متعال میگه ولما جاء، قسم که به قول دیگر الله متعال ولما جاءت رسلنا ابراهیم بالبشرى قالوا إنا مهلك أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. میگه وقتی که ملائکه قسم ابراهیم علیه السلام معروف است، وقتی که ملائکه پیش ابراهیم علیه السلام رفت برای بشارت میدادن به این که سارا زوج ابراهیم علیه السلام حمل میگیره، باز برایشان گفتن قالوا إنا مهلك أهل هذه القرية، که ما اهل از این قریه را که در رو کی بود؟ لوط علیه السلام و اهل لوط علیه السلام که از مؤمنین بوده هم بوده است. قالوا ان مهلك اهل هذه القريه، که ما اهل از این قریه را هلاک میکنیم. به همین سبب ابراهیم علیه السلام تو حیران ماند که قال ان فيها لوط، و باز الله متعال به دلیل خاص مثل قبلا بیان کردیم به دلیل خاص گفت قالوا نحن اعلم بمن فيها لننجينه واهله الا امراته كانت من الغابرين. ما میفهمیم به کسانی که توجه از مؤمنین هستند اونا را ما نجات میدیم. الله متعال حتی که لوط علیه السلام را به اطلاق لفظ عموم قومش حساب کرد ظالمین، و این فهم ما نیست که مثلا بر ما بگه کیلا شما فهمیدین یا مثلا شما این رقم از پیش خود تفسیر میکنید، بلکه فهم تمام اهل علم است. تبیر در تفسیر خود در آیت میگه که قال ابو جعفر خود جریر الطبری هست و علم تبیر در تفسیر هیچ کی منکر نیست. هر وقت میگه ابو جعفر یعنی هدفش از خودش است، خودش یعنی هدف قول خود را میگه قال ابو جعفر يقول تعالى ذكره قال إبراهيم للرسل من الملائكة إذ قال له إنا مهلك أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين فلم يستثنوا منهم أحد إذا وصفهم بالظلم. میگه ابراهیم علیه السلام وقتی که ملائکه گپ را برشان گفت که ما اهل از قریه را هلاک میکنیم همشان ظالم هستند، میگه فلم يستثنوا منهم أحد إذا وصفهم بالظلم، هیچ کس را استثناء نکرد. ایده تبری میگه، متوجه باشید قول ما نیست، قول تبری هست مفسر قرآن که می هیچ کس را استثناء نکردن وقتی که وصف ظلم را کرده، وصف کفر را برشان کرده. ابراهیم علیه السلام برشان گفت ان فيها لوط وهو ليس من الظالمين، ولوط علیه السلام ظالمین نیست، مشرکین نیست، بل هو من رسل الله و اهل الايمان به و طاعت له و هو از رسول الله متعال و از اهل ایمان است. فقالت الرسل له، پس همین ملائکه با ابراهیم علیه السلام گفت قالوا نحن اعلم بمن فيها من ما میفهمیم که به اهل قریه کی است از من الظالمین من الظالمین الكافرین بالله منك ولوط ليس منهم بل هو كما قلت من الاولیاء الله. که ما میفهم که به این قریه کی مسلمین است با الله متعال و کی کفار ظالمین هستند. این هم قول تبری که میگه فلم يستثنوا منهم احد اذا وصفهم بالظلم، که هیچ کس را استثناء نکرد از لوط علیه السلام و از مؤمنین وقتی که وصف ظالمین را با اهل قریه استعمال بردن. بناء اطلاق عموم کفر به دیار کفر مثل دیار قوم لوط علیه السلام ولا بی که در این دیار موحدین هم باشد اطلاق صحیح است به نص قرآن.
و در آیت دیگر هم الله متعال میفرماید که واتخذ قوم موسی من بعده من حلیهم عجلا جسد له خوار الى آخر آیات که میگه و کانوا ظالمین مشرکین بودن به الله متعال وقتی که گاو را به عبادت گرفتن. هارون علیه السلام برادر موسی علیه السلام همراه دیگر مؤمنین هم بودن و شامل قوم موسی علیه السلام هستند. و در اینجا که الله متعال لفظ عام قوم را استعمال کرده است، یا مثلا هارون علیه السلام و کسانی که از مؤمنین همراه هارون علیه السلام با همراه بنی اسرائیل ماندن، آیا اینجا حکم عام بالای همگی نیست، بالای قوم موسی علیه السلام نیست؟ یا بگم که نه، هارون از قوم موسی نبود؟ اتخذ قوم موسی اول آیات و آخر آیات و کانوا ظالمین. و معلوم است که تمام قوم موسی علیه السلام گاو را به عبادت نگرفته بودند. اطلاق کلمه عموم کفر که ما وقتی که میگیم به قومی که اینا کافر هستند، شامل کسانی که از مسلمین هستند و ایمان خود را اعلان کردن، ظاهر کرده هستند، شامل از اونا نمیشه، بلکه اونا مستثنا هستند به دلیل خاص که قبلا ذکر کردیم. و فرق بین کسی که ایمان خود را اعلان کرده است و ظاهر ساخته است و بین کسی که ایمان خود را قد کرده است در بین قوم مشرکین است که کسی که دین خود را آشکار کرده است، ایمان خود را ظاهر کرده است و اعلان کرده هستند، اینها حکمشان ظاهرا مسلمین است و احکام کفار بالایشان جاری نمی شود در دنیا به خاطر تمیز بین اینها و قوم مشرکینشان. و اگر به همین ایمان و توحید خود بمیرد، در آخرت هم از عذاب ابدی در امان میماند. و اما قلت المستخفه طایفه که ایمان خود را پنهان کرده هستند در دیار کفر، بالایشان در دنیا احکام کفر جاری هست به اعتبار عدم تمیز کردن بینشان و بین قوم کافرشان. و این مردم هم اگر به همین ایمان خود از دنیا برود، در آخرت هم ان شاء الله از عذاب ابدی الله متعال در امان میماند. و این دو طایفه، کسانی که ایمان خود ظاهر ساختن، علنی ساختن، و کسانی که ایمانشان پت و مخفی هست، در آخرت به نجات از عذاب هم ابدی با هم جمع میشوند، ولیکن در دنیا با هم متفرق میشوند در احکام و اسما. یعنی فقط احکامشان فرق میکنه به اعتبار ظاهر فقط. ادعای که اینا میکنن من صلی صلاتنا و استقبل قبلتنا و ایرا علامه ظاهر میبینن، ظاهر معتبر. حمد نتیق در کتاب الدفاع صفحه 16 میگه که وليس المراد بإظهار الدين أن يترك الإنسان يصلي ولا يقال له عبد الأوثان، فإن اليهود والنصارى لا ينهون من صلى في بلدانه ولا يكرهون الناس على أن يعبدوا الأوثان، بل مقصود أن إظهار الدين هو التصريح للكفار بالعداوة كما احتج خالد بن وليد على مجاعة. تو آخر قولش. حمد نتیق میگه مراد از اظهار دین مثل که ادعای محمد مدنی و اتباعی که مقلش میگه که مراد این نیست که اظهار دین او نماز باشه، که انسان ترک این نماز بخونه و برایش گفته نشه که بیا عبادت بت‌ها را بکن. به خاطر که میگه یهود و نصارا هم کسی را منع نمیکنه در کشورایشان که نماز بخونه، و ما همین گپ میگیم که هیچ کس امروز منع نمیکنه که نماز بخونه، نه قومت، نه قوم کافرت، نه قوم مشرکت، تو را منع نمیکنه ازی. ولیکن اگر بخیزه بر روی کافر هستی، خب خلاص دیگه اینجا بر معلوم میشه که ظاهر دین و اعلان کردن دین چی است. و نه هم یهود و نصارا مردم را به زور برایشان نمیگه بیاین شما پرستش عبادت بت‌ها را کنید، بل مقصود ان اظهار الدین، مقصد از اظهار دین این است که التصریح للکفار بالعداوه، که با کفار صراحت نشان بدی دشمنی خود را و تکفیرشان را، کما احتج خالد بن ولید علی مجاهد. قصه مجاهد ان شاء الله در درس بعدی بیان میکنیم. همین رقم خالد بن ولید و علی مجاهد که از پیش از یمامه از پیش مسیلمه الکذاب برآمده بود، قصه بسیار معروف هست و دلیل صریح هست با علی اتباع محمد مدنی از فعل صحابه رضی الله تعالی عنهم اجمعین. حالا با محمد مدنی میگیم که این هم به نتیق به اندازه تو متناقض هم نمیفهمید که حدیث من صلی صلاتون یعنی چی، یا در جامعه مدینه درس نخوانده بود، شاهد نامه نداشت مثل تواره. چطور محمد مدنی تو اگر حالا به ربط ایمان داری و به عقیده خود یقین داری که به حق هستی، کسانی که مخالفت را کرده هستند بر از اونها خوارج و جاهل گفته هستی، حالا به هم دن حقیق که از علمای بزرگ نجدی هم است، برای هم بیا بگو جاهل خوارج، چرا نمیگی؟ ادعایی که شما دارید که نماز شعیره است و ظاهره است برای اسلام، هم دن حقیق غیر ظاهره نمیگه و ظاهره نمیبیند نماز را، و ظاهر دین را میگه که او تکفیر و دشمنی با قوم کفار است. با چیزی تو میگی خو نیست. و برای اتباع ابو محمد مدنی میگه، پیروان ابو محمد مدنی و تبلیغچیای ابو محمد مدنی، اگر شما واقعا حق بین هستین، پس قول ما را نگیرید و نه قول از ابو محمد مدنی را بگیرید. بیاید از کسانی که میگن باید قول عالم را بگیرید، اینا را بیاید بگیرید. قول ما را نگیرید و قول از محمد مدنی را نگیرید. بیاید از کسانی که شما برش اعتراف دارین به عالم بودنشان مثل حمد بن عتیق، بیاید قول از این را بگیرید، یا برش خوارج بگویید که منهجتان برای عام و خاص معلوم شود و خود را معلوم کنید که با کی هستین.
یک روز با یک نفر، یک روز با ما هستین، یک روز با خلاف ما. همینطور متناقض در صف همینطور راست چپ رفته رایستین، یک روز با جمع سیاه، یک روز با جمع سفید. و ما الحمدلله بفضل الله متعال و توفیق الله متعال با که کسی را نداریم که قولش مخالف قرآن و سنت باشد و با قصهش هم نیستیم و ازش بری هم میشیم. ولیکن باز هم ابو محمد مدنی قسمی که معروف ازش همیشه با خاطر از اینکه مذهب خود را نصرت بده، باز فتوایی که در مقابلش بیا بر ضدش بیا، باز قول ابن القیم میاره که میگه فإن الفتوى تتغير بتغيير الزمان والمكان والعوائد والاحوال وذلك كله في دين الله، که فتوا در تغییر میخوره با تغییر زمان و تغییر مکان و تغییر چیزی که میایا و احوالی که میایا. اینا همیشه استدلال میکنه ابو محمد مدنی که روبرو میشه با اقوالی که در مخالفت مذهبش است. و البته هر چی که ما گفتیم فتوای اجتهادی کسی نیست، بلکه قول الله و رسولش است که الا قیام الساعه تغییر نمیخورد و قول هم بنتیق هم موافق قرآن و سنت و اثر است، نه مثل فتوای ابن تیمیه که مخالف با قرآن و سنت و اثر و مخالف با تمام امت است با حکم دیار که دیار کفر تاریخ است و اینا با زور اصل قرار دادن. و این فتوای ابن تیمیه قسمی که ادامه میکنه در زمان و مکان تغییر نمیخورد، فقط کس تغییر میخورد فتوایش که مخالفتش باشه. چرا تغییر نمیخورد؟ به خاطر که موافق با احوالشان است، موافق با چیزی که اینا ادامه میکنند به هو است و اینا به اصل قرار داده هستند که ابن تیمیه فتوا را داده است. ولیکن اگه فتوا با مخالفتشان بیاری باز میگه که احوال تغییر میخورد. حال 8 قرن از وفات ابن تیمیه تیر شده است، تا هنوز هم فتواش تغییر نخورده است. عجیب. ولیکن فتوا هم بناتیق که در قرن که یک قرن شده از زمان ما وقت تغییر خورده است که به خاطر زمان تغییر خورده است، ولیکن زمان ابن تیمیه تغییر نخورده، فقط زمان هم بناتیق تغییر خورده است. الله المستعان. به این فهمی شما و به این کمقلی شما با الله پناه میبریم از کمقلی شما. و اینها حقیقت را منکر نمیشن و میفهمن که حقیقت چی است و حق چی است و سنت چی است و قول هم و میفهمن که قولی که هم بناتیق گفته است همین صحیح است. ولكن الظالمین بآیات الله یجحدون. مثل که الله متعال میگه فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمین بآیات الله یجحدون، که اینها قوم تو یا رسول الله صلی الله علیه و سلم به تو نمیگن که تو کاذب هستی، رسول هستی، ولیکن جهاد میکنن، کار میکنن. همین رقم اینها اتباع ابو محمد مدنی و ابو محمد مدنی حق را میفهمن و برای با اسلام ماندن شیوخ و جماعت و حزبتان بعد از اینکه فهمیدن که مرتکب کفر شده است، تمام کوششتان به این است که یک دلیل را بیارین، یک تأویل کنین تا کسی که از شیوخ ضلالتان مثل عثیمین و ابن باز و امرا از احزابتان کافر شده هستند برایش یک دلیل بیارن که به اسلام شامل توپانه. و شک نیست که کوشش ابو محمد مدنی و انکارش از کفریات ابن باز و عثیمین علیهما و علی من ولاهما لعن الله والناس والملائکه اجمعین معلوم است برای همگی که تکفیر نمیکند به زعم باطلت که توبه کردن و ان شاء الله کفریات ائمه ضلال از عثیمین ابن باز و من کان قبلهم و من هم بعدهم، کسانی که قبل از اونا بودن و کسانی که بعد از اینا بودن، شیوخ مدنی را یکی باذن الله کفریاتشان را بیان میکنیم و ضلالاتشان را برای مردم آشکار میکنیم از اقوال و کتب خودشان. باز با محمد مدنی میگیم که بیار نال توبهش ثابت بسد برامون. پس صبر کنید ان شاء الله اوهام شما را و این شبهاتان را بیان میکنیم تا معلوم شود برای عام و خاص که جاهل کی است و عالم کی است، کی با حق است و کی با باطل. قال امام احمد بن حنبل رحمه الله تعالى رحم الله من اقل عن الله ورجع عن القول الذي يخالف الكتاب والسنة وقال بقول العلماء وهو قول المهاجرين والأنصار وترك دين الشيطان ودين الجهم وشيعته. امام احمد در کتاب خود الرد على الجهمیه و زنادقه صفحه 171 میگه الله متعال رحم کنه کسی که عقل خود را با کار انداخت و از قولی که مخالفت با قرآن و سنت است برگشت و قال بقول العلماء و چیزی که علما میگه همین تو گفت و هو قول المهاجرین والانصار و هو قول علما کی است؟ مهاجرین و الانصار است که صحابه رسول صلی الله علیه و سلم است و او اثر است، اثر از صحابه که صحابه با کدام دین بودن؟ صحابه رسول صلی الله علیه و سلم و ابوبکر صدیق و با مرتدین عرب دیگر رقم بود، دار کفر و تاریخ نگفتن و مردم را مسلمان نگفتن وقتی کافر شدن قوم با اکملشون، اونا با دیگر دین بودن. و باز میگه و ترک دین شیطان و دین جهم و شیعته، و ترک کرد از دین شیطان و دین جهم بن صفوان و شیطان را و حزب اتباع شیطان را. و ما با قول علما میگیم با قول صحابه و تابعین و تبع تابعین، شما با قول ابن تیمیه شیخ فلانی تقبل الله و ابو فلان و از قول سلیمان بن علوان عازری مناصر تنظیم القاعده برادرهای روافض از او میگیم اقوالی که از سلف صالح میارن برای نصرت مذهب باطلتان و تعویلش میکنن برای کسانی قلوبشان ضعیف است و او بیچاره که نمیفهمد که حال کدام قول را قبول کند به خاطر تلبیسی که شما کرده هستین.
ان شاء الله که یکی همه اقوالی که شما میارید از خود آزمون علما و زمان همون علما برایتان بیان میکنیم که آنها چی گفته هستند و چی فهمیدن و شما چی فهمیده هستید. برمیگردیم به موضوع درس ما که اطلاق اسم کفر به عموم قوم شامل کسانی که ایمانشان را پنهان کرده است و ظاهر نشده است شامل از اینا هم میشه. و این حکم کفر فقط در احکام دنیا و عذاب دنیا هست که بالای کفار جاری می شود و بیان کردیم ادله زیاد را از آیات اقوال علما و در آخرت به اساس نیاتشان حشر می شوند و نصوص بسیار است از سنت هم دلالت به این می کند که عموم عذاب برای همه است، از کافر، مشرک، فاجر، فاسق، مؤمن بدون استثناء. از جمله حدیث عایشه رضی الله تعالی عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يغزو جيش الكعبة فإذا كانوا ببيداء من الأرض يخسف بأولهم وآخرهم که یک جیش میخواد کعبه را خراب کنه و هدم کنه ولیکن در جایی که زمین میرسه الله متعال زمین بالشان خسف میکنه و همشان از اول تا آخرشان به داخل زمین میرن. قلت یا رسول الله، عایشه رضی الله تعالی عنها به رسول صلی الله علیه وسلم گفت که یا رسول الله کیف یخسف بأولهم وآخرهم وفيهم اسواقهم ومن ليس منهم، چطور الله متعال همشان را قصف میکند، همشان را خسف میکند به زمین و در این منطقه زمین شاید بازار از اون مردم دیگه هم باشه و کسان باشه که اصلا به جیش نیست ولیکن در اون منطقه زندگی میکنه و از این منطقه جیش تیر میشه. قال رسول صلی الله علیه وسلم یخسف بأولهم وآخرهم ثم یبعثون علی نیاتهم، الله متعال اول و آخر از اینا را خسف میکنه ولیکن باز به نیاتشان حشر میشه. و حدیث دیگر از ابن عمر قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا انزل الله بقوم عذاب اصاب العذاب من كان فيهم ثم يبعثون على اعمالهم، اگر الله متعال عذاب را نازل کند به قوم، عذاب شامل از او کسان هم میشه که من كان فيهم، شامل از او کسان هم میشه که در بین از اینا بوده هستند و باز به اعمالشان حشر میشوند. رواه البخاری. و برای شرح بیشتر در مسئله عموم العذاب بالای اقوام در کتاب فتح الباری جلد 13 صفحه 63 در شرح این حدیث میتونید رجوع کنید. شرح زیاد داده هست از کسانی که ایمانشان معلوم نیست در عموم عذاب قوم مشرکین. و در سنت هم آمده هست اطلاق لفظ کفر به عموم قوم و عموم اهل دیار کفر. ما رواه البخاری من حديث ابن عباس عن سعد بن جثامة رضي الله عنهم قال مر بي نبي صلى الله عليه وسلم بالآباء أو بباد وسئل عن أهل الديار يبيتون من المشركين فيصاب من نسائهم وضراريهم قال هم منهم. جثامة رضی الله عنه هم میگفت که رسول الله صلی الله علیه و سلم به ابوا و بوادن یک منطقه است که در بین مکه و مدینه و ابوا از مکه 200 کیلومتر دور است و از مدینه 170 کیلومتر دور، یعنی در بین است. میگفت که رسول الله صلی الله علیه و سلم به پیش محمد پرسانش کردم که یا رسول الله که اهل از دار الحرب، دار مشرکین، وقتی که شب ما با اینا حمله میکنیم تمیز نمیشه و امکان در زنایشان هم بکشیم و اطفالشان هم قتل کنیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت هم منهم، اطفالشان و زنهایشان هم از اونها هستند. در این حدیث دلیل واضح هست وقتی که از اهل دار حرب سوال میکنند از رسول صلی الله علیه و سلم که زن اولادشان چطور میشه، رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که آنها هم خودشان هست، آنها هم از اونها از کفار هستند، از خودشان هست و فرق بین خرد و بزرگ زن و مرد نکرد در حکم کفر و در حکم شرک. چرا همش وقتی گفت هم منهم از قوم مشرکین خود هستند، همشان مشرک هستند بدون استثناء. بین ادله که در چند درس ذکر کردیم و در این درس هم ذکر کردیم برای ما معلوم شد که اطلاق کفر به عموم اهل دیار کفر مع علم با وجود بعض از مسلمین پنهان در بینشان اطلاق صحیح است به نص قرآن. و این لفظ کفر عموم شامل اقوام مشرکینشان است، دوم با کسانی که ایمانشان پنهان است در بین اقوام مشرکین. اما کسانی که ایمانش ظاهر است مستثنا هستند از لفظ عموم و این هم به نص قرآن ثابت است به دلیل خاص. و از الله متعال عافیت و هدایت میخواهیم که ما را ثبات و استقامت و اتباع حق بده، پیرو اثر باشیم، پیرو قول علما باشیم که او مهاجرین و انصار است، قسم که احمد بن حنبل رحمه الله گفته است. الى اللقاء الثاني وصلى الله وسلم على نبينا محمد واخر دعوانا الحمد